با نام و یاد خداوند. جلسه اول از کتاب خالقه دوم را آغاز میکنیم همونجور که گفته بودم و درس اولش گام دوی ماژور رو زده. قبلا خب اینو داشتیم، ما در کتاب اول داشتیم که پوزیشن یک بود، یعنی همه رو در پوزیشن یک میزدیم خود گام رو، ولی خب اینجا اومده از پوزیشن یک شروع کرده و پوزیشن 3 رو هم دخالت داده توی این امر و در 4 تا آرش کشی مختلف، 2 تا 2 تا، 4 تا 4 تا، 8 تا 8 تا و چیز سختی نیست. شما فقط توی این قضیه خیلی اولش خب خیلی آروم شروع بکنید، فکر کنید اصلا هر کدوم اینهای سیاه، بعد کم کم سرعت بهش بدید و مهم اینجاست که خیلی جوست و دقیق انگشت گذاری کنید، مخصوصا تو پوزیسیون رفتن و برگشتنش خیلی مهمه که آرش کشی هم هست. ریتمش به صورت اول 2 4 خب ریتمش و که بخوایم بگیم اولیش یه چنگه، بعد بقیه‌اش یه دوره چنگ میشه دو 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 دو. من الان براتون میزنم. بعدیش اومده دو چنگاشو 2 تا 2 تا به هم اتصال داده. خب میدونید که 4 مثلا از 1 به 4 داریم. اینا رو خیلی دقت کنید که انگشت یک وقتی که میخوایم تعویض سیم انجام بدیم از انگشت 1 به 4 سیم بعد 1 رو نگه می‌دارم و من با این 1 که میام انگشت 4 رو پیدا میکنم. حتما باید انگشت 1 هم ثابت بمونه. انگشت گذاری من انجام میدم هر موقع به 1 نگاه داشتم با یه چرخش موج میادش. پس اگه بخوام نشون بدیم از اینجا که بخوایم بیایم به 1 میرسیم، 1 رو نگه می‌دارم، 4 رو میذارم، دوباره هنوز در حالتی که 1 رو دارم انگشت گذاری میکنم، هر موقع نیازش داشتم با یه چرخش موج اون 1 رو میندازمش رو سیم بعدی. پس این خیلی مهم، انگشتامون رو تا جایی که میتونیم نگه می‌داریم و توی یه جایی هست که خب بهتره که انگشت رو برداریم، که انگشت 2 رو میذارم وقتی میخواد 3 بیاد، انگشت 3 رو که میذارم 2 رو میتونم بردارم، یعنی مثل یه ترازو میمونه که انگشت 3 که میشینه 2 میره بالا، همون لحظه 3 میشینه 2 میره بالا، ولی 1 رو همچنان نگه داشتم، فقط همین 2 که میاد بالا به این شکل، ولی بقیه‌اش هم مثلا شما این 2 رو میتونیم برای هر کسی اگه هم میتونید انگشتاتون قدرت رو داره و بلند هست به اندازه کافی که بتونید 2 رو نگه دارین، میتونیم 2 رو هم نگه داریم، ما دیگه نیاریمش بالا، ولی خب اگه بیاریمش بالا 3 رو راحت‌تر می‌ذاریم و بعد هر جا که جاش باشه یا به 3 میچسبونیم یا به 1 میچسبونیم. حالا بقیه رو به هم اتصال میدیم. تو پوزیسیون برگشتم سعی می‌کنیم تا جایی که ممکنه گلیساندو ندیم و هنگام برگشت مثلا من اینجا 2 هستم، میخوام بیام 2، میخوام بیام از انگشت 1 پوزیسیون 3 میخوام بیام انگشت 2 پوزیسیون 1، اینجا 1 و 2 رو با هم میارم، 1 و 2 با هم چسبیده به هم میاد، نه اینکه فقط 2 رو بیارم، 1 و 2 با هم میاد و ما به وسیله هم انگشت 1 که جای انگشت 2 هم پیدا میکنیم. خب حالا 8 تایش هم میزنیم. حالا میرسیم به آرپش. آرپش خب با فاصله شروع میشه. نوت پنجم از نوت پنجم، یعنی میزان 1، نوت پنجمش میریم رو پوزیسیون انگشت دوم، یعنی نوت می رو به جای اینکه دست باز بزنیم میام انگشت 2 پوزیسیون سوم سیم لا، بعدش میشه انگشت 4 3 4 و از اونجایی که 0 خودش گذاشته دوباره میام پوزیسیون 1. پس به عبارتی با وسطاش ریتم که 6 و 8. و هر دو حالتش من زدم. پیوستش
تعویض پوزیسیون ها توی این آرپیج زدن خیلی مهمه، بسیار بسیار مهمه که بعد مدل مختلفه. مثلا من برای اولیش از نوت می، یعنی از نوت پنجم رفتم پوزیسیون، تو قسمت دومیش اومدم و مثلا اون می که صفر گذاشته خودش برای آخرین میزانی که صفر گذاشته رو انگشت دومه پوزیسیون 3 سیم لا زدم. مثلا مدل‌های مختلف رو باش تست کنیم. مثلا برای اولی من دفعه دومش اصلا در پوزیسیون اون می که اول ما 2 زدیم، پوزیسیون سوم 2 زدیم، ما اومدم پوزیسیون 1 می زدم. اینا رو با هم دیگه مختلف تست بکنیم تا روون بشیم و آشای مختلف رو بزنیم و اینو تو خونه کلا گام نوازی رو خیلی تمرین کنیم. و کتابی هم که توی این زمینه کلا تخصصی کار کرده کتاب هری مالی هست که میتونید تهیه کنید، همه گام ها رو در پوزیسیون های مختلف و با تکنیک های مختلف کار کرد. خب میرسیم به آهنگ سحر. خب آهنگش 4 گامش 2 ماژوره، یه تیکه پوزیسیون داره و یه جایش میبینید که یه پی گذاشته جلوش یه نقطه یا مثلا یه اف یه نقطه. این پی به معنای پیانو، یعنی که به صورت ملایم آرشه کشی کنی، صدای ویولون خشن و محکم نباشه، به صورت ملایم و احساسی باشه. وقتی اف بیاد، اف یعنی اینکه محکم و قوی آرشه بکشید و یکم هیجان داشته باشه کار. مدل‌های خیلی مختلف داریم، پیانو داریم، فورته داریم، 2 تا اف مثلا یا 3 تا، حتی 3 تا اف داریم، یا 2 تا پی 3 تا پی و نشون دهنده یه ضعیف شدن آرشه کشی یا قوی شدن آرشه کشی، یا کرشندو یا دکرشندو داریم که از پی به اف یا از اف به پی که یه سری نزولی یا یه سری صعودی رو طی میکنه، به اینا میگن کرشندو. ریتم همینجا فقط همون چنگ های نقطه دار به علاوه دولا چنگه که قبلا اینا رو داشتیم توی کلیپ های قبل، میتونید ببینید که دو مثلا میزان اول من بخوایم براتون بخونم زبونی میشه دو به این شکل. چیز خاص دیگه ای نداره، همون پوزیسیونش که باید دقت کنید خوب بدونید. 1 و 2 و که مثلا انگشت 3 میاد 2 میره بالا، اینو حتما رعایت کنید. خیلی راحت هم که انگشت 3 رو بذارید. همیشه چک کنید انگشت سومتون رو چک کنید به انگشت 3 که خب درست باشه، جاش معمول. اگه 2 چسبیده باشه که خب دوران درست گذاشته. انگشت 1 خیلی مهمه که انگشت 1 اگه درست باشه بقیه انگشتامون هم درست میاد سر جاش. برای همین حتما انگشت 1 همینجا نگه دارید. ما میتونیم به موقع فرود اومدن 3 رو دور یکم جدا کنیم هستیم که راحت بتونیم انگشت گذاری بکنیم به این شکل. اگه بخواید نگاه کنید 2 یکم میاد بالا، از به این حد نیاد بالا، یه چند میل بیاد بالا و هم به هنگام برگشت جاشو پیدا کنید، یا میچسبه به 3 یا میچسبه به 1. بیشتر این دو حالت مثل وقتی که ما یه بودن 1 سانتی سیم باشه ما میتونیم جاش رو تعیین بکنیم که کجا فرود بیاد، ولی یکا همچنان دارم هیچ وقت یکا بالا نمیاد. مگه اینکه حالا ان شاءالله چند بعدها حرفه‌ای که شدید میشه این کارا رو هم انجام داد، ولی الان فعلا در حین آموزش کار غلطی. خب این پس قسمت اول گام رو زدیم و قسمت دوم آهنگ سحر رو. خب میرسیم به درس 4. درس 4 گام سل بزرگ یا سل ماژوره که فقط فاش دیزه. خب من همه اینا رو قبلا تو کتاب 1 گفتم و همه اینا رو زدیم قبلا تو کتاب 1 که در پوزیسیون 1 گامش رو زدیم، ولی خب اینجا اومده و پوزیسیون 3 رو هم دخیل کرده تو گام زدن. برای همین باید خیلی دقت کنید که تو پوزیسیون 3 هم گام رو خیلی دقیق و خوش صدا و جوست بزنیدش. اونم مثل درس 1، این درس 4 هم مثل درس 1، اول آشه جداه، بعد دولا چنگوش 2 تا اتصال داده و بعد آشه های مقطع و خشک بهش اضافه کرده و بعد اتصال آشه های مقطع و خشک و بعد آرپش. حالا اول من جداشو میزنم صدای گام رو گوش بدید. ببین گام سل ماژوره، پس
گامی که سل ماژوره نوت پایش یا تونیکش سله و گام از همون سل شروع میشه. سل. انگشت‌گذاری‌هاش هم میتونید مراجعه کنید کتاب اول. تو مقدمه کتاب اول همه گام ها رو انگشت‌گذاری‌اش رو توضیح داده. مثلا اینجا انگشت دو روی سیم ر و رو سیم سل ر و لا انگشت 2 به 3 میچسبه، ولی رو می 1 به 2 میچسبه و 1 جلوتره. و روی پوزیسیون ها 3 به 4 میچسبه رو سل، رو سیم ر هم 3 به 4 میچسبه، رو سیم لا هم 3 به 4 میچسبه. چرا؟ چون فا دیده شده. ولی رو سیم می 2 به 3 میچسبه. اینا رو باید دقت کنید. حالا دو تا اتصالش میده. حالا میایم سراغ مقطع بودن. دولا چنگاشه به صورت مقطع و خوش. اینجوری راحته. حالا با اتصال میرسیم به آرپژش. آرپژ هم خود کتاب گفته که علاوه بر آشایی که خودش الان اینجا گفته، مثل اون دو ماژوره اتصالاتش هم بزنید، یعنی سه تا اتصال بدیم. پس اول ما جدا میزنیم. پوزیسیونش هم که میدونید که از نوت 4 میره رو پوزیسیون و خب دوباره با عدد نشون داده که اونجا که صفر گذاشته دوباره برمیگرده. آرپژش به نظرم ساده تر از دو ماژوره. به این شکله. اینو باید حفظ شید اصلا دیگه. همینجور با ویولون که دست میگیری همینجوری بزنیدش، این آرپژ رو بزنید، گاما رو بزنید که این صداش توی گوش بره و تو ناخودآگاه ذهنتون بمونه. بعد مقطع هم بزنید. بعد اتصال دارش هم بزنید. به این شکل. اینو باید خیلی حفظ بشین و دائم بزنید. خب آرش مقطع بودن من قبلا توضیح دادم، نیازی به توضیحش نیست. و بدونید که تو مقطع بودن کتف تکون نمیخوره. باید این از آرنج و مچ منتقل بشه به آرش، کتف تکون نخوره در هیچ صورتی. نکته مهمش اینه. و میرسیم به آهنگ مارش، گام 2/4 گام سل ماژور که ریتمش همونه. دولا چنگ داریم و دولا چنگ های متصل و چیز خاصی به اون صورت نه. سکوتاشه که یکم باید خوب رعایت بکنید. من دیگه تکراراشو نمیزنم، پشت سر هم میزنم که حالا تایم کلیپ هم زیاد نشه. ببین اولش هم اف گذاشته، اف نقطه فورته، یعنی محکم و سرحال. اینه که آرشای مقطع آورده. آرشای مقطع هم که نکتهشو گفتیم. ببینید به این شکل دولا چنگ های متصل شده و دوباره مثلا آرشای مقطع اتصال داد به این شکل. یه جای قسمت دوم آهنگ هم یه پی گذاشته. دوباره اینا باید نشون بدیم فرق اف و پی رو باید نشون بدیم. پی پیانو آروم باید بزنیم خیلی با حس. ام اف نقطه
به من امش به من متوسط بودنش، یعنی فورته ای که متوسطه، یعنی درجه ضعیف‌تر اون افه. و آخر کارم می‌بینیم اف دوبل فورت است. فورته مثل اینه که فورتش به توان دو رسیده، یکم باید قوی تر از حالت یکی که داشتیم بزنید. اینا رو باید خود نوازنده به صورت نسبی خودش درک کنه و بزنه و به گوش شنونده برسونه. ولی نکته خاصی نداشت، پوزیسیون هم تو این آهنگ نداشتیم. یه علامتی رو ما همون بالای اون اف یه علامتی مثل اس که وسطش علامت درصد اومده می‌بینیم، یعنی که این علامت ها که دیدی دوباره برگرد به اون جایی که این علامت ها دیده بودی و دوباره آهنگ رو از اونجا بزن تا برسی به اینجا و دوباره ردش کن برو جلو. این پس معنیش اینه، چیز خاصی دیگه نداره. آهنگش آهنگ خوبیه. حالا وارد درس هفتم میشیم که باز هم یک آهنگ داریم، آهنگ رنگ ماهور که ریتم 6-8. ما بهتره حالا که الان وارد این گونه ریتم ها شدیم و آهنگ آوردیم توی این کار، باید اول از همه وقتی میخوایم تمرین رو شروع بکنیم برای هر چنگی یه پا بزنیم. یعنی اول اصولی برخورد میکنیم، قشنگ برای هر چنگی یه پا میزنیم. یعنی الان میزان اولش که سیاه اومده و بعد یه سکوت چنگ دوباره یه سیاه، اینجوری پا میزنم، میگم که دو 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 دو. من خط اولش رو خوندم. دولا چنگ هایی که متصل، دولا چنگ های نقطه داری که به دولا چنگ متصل شدن و بعد دوباره یه چنگ اومدن، اینا رو باید دیگه تمش رو حفظ کنیم. الان مثلا توی این حالت تو میزان دوم اولین موردش به این شکل دو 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 به این شکل. اینا رو دیگه تماشا دستتون بیاد. اینا رو اگه با همون شیوهی که من گفتم برید جلو خیلی راحت هم میتونید درکش کنید که اول برای هر چنگی یه پا بزنید و بعد که حرفه‌ای شدین و ریتم دست این چنگ کارایی تندش کنید پا زدن و بعد به یه جایی میرسه که دیگه خیلی تند میشه پا زدن، وقت میان برای هر سه تا چنگ یه پا میزنیم. خب درس رنگ ماهور رو که از اثرات استاد خالقی رو میزنیم، ریتم 6-8 گام سول ماژور. نکاتش هم هر چی که بود آخر آهنگ میگیم 1 2 3 4 5 6. چیزی که توی این آهنگ بود همون فورت ها و پیانو ها، این چیزا که باید حتما علائم دینامیکیش رو رعایت کنی. کرشندو که گذاشته و گفتیم که کرشندو مثلا از قبیل ضعیفه، اینا رو باید رعایت کنید. گلیساندو داشتیم که اونا باید خوب دقت که گلیساندویی که میریم پوزیسیون، از پوزیسیون 1 به پوزیسیون، یعنی از 3 به 3 میریم، انگشت سوم به انگشت سوم، ولی با گلیساندو به این شکل که بکارم شده. فایی که بکار شد، یعنی از اومدیم از ر رفتیم به فای بکار که به دو چسبیده. سکوت ها رو باید خیلی نشون بدیم، سکوت های چنگی که کوچیک کوچیکه ولی باید اینا رو نشون بدیم. همون میزان اول این اول اینجوری نیست، یه همچین چیزی نیست، باید سکوت ها نشون بدیم
به این شکل. یا مثلا اونجایی که میشه میزان عدد نذاشته ولی بعد از قسمت گلیساندو و قسمتی که تکرار زده اف اف گذاشته یه سکوت چنگ بین دوتا چنگه. یک دو سه به این شکل. چنگ ها و اتصالات چیز خاصی نداشت، خوب پوزیسیون هم که داشت ولی باید خیلی ریتمش رو خوب در بیاری چی شارژ و هی تندش کنید. خیلی آهنگ زیباییه برای اینکه بتونید خودتون رو توی جمع محک بزنید، حتما توی جمع بزنید. حالا میرسیم به درس هشتم. درس هشتم هم تمرین آرش هست، همونجوری که خودش گفته تمرین آرش گذاریه که آرش‌های مقطع رو توش می‌بینیم و گام دوباره سول ماژور و انگشت چهارم خیلی به چالش کشیده، دیزو به کار کردن انگشت دوم رو خیلی آورده که نوازنده حواسش باشه، اتصالات رو آورده و پوزیسیون ها که حالا اینا رو میزنیم و خیلی باید روش تمرین. این آهنگ انگشت گذاریاش خیلی مهم بود و اینکه پوزیسیون رفتن‌ها و برگشتناش خیلی مهمه، حتما باید دقت کنید مخصوصا رو سیم می و اینکه بدونید که یه علامت تغییر دهنده‌ای که تو آهنگ میاد، علامت تغییر دهنده اثرش تا آخر میزان خودشه، یعنی اگه یه نوتی رو دیز یا به کار یا بمول کرد تو خود آهنگ، یعنی تو خود میزان‌های آهنگ این اثرش تا آخر میزان خودشه. مثلا توی میزان 1 2 3 4 5 6 هفتمین میزان توی این درس اومده دو رو دیز کرده ولی چند تا نوت بعدش دوباره به کارش کرده، یعنی که این دو تا اون دو یه تغییری میکنه دیگه. اگه این به کار رو نمیذاشت، یعنی به کار آخر رو نمیذاشت، ما مجبور بودیم دیز بزنیم، ولی چون به کار رو گذاشته این دو دیگه به کار میشه و این اثر به کار تا آخر میزانه و دوباره برمیگردیم به حالت پایه‌ای، هم حالت گامی که داشتیم از اول به اون گفته چیه. این خیلی مهمه. آرش کشین که این مقطع بودن رو نشون بدین، این خیلی توش مهمه. اون اتصال 4 تا دولا چنگ به اون مقطع مهمه و اون که به چپ میفته، این آخرین آرشمون که به چپ میخوره به چپ میرسه، چپ. و اون خطی که گذاشته برای اون نوتای بعدی این مجموعه معنی این که پیوسته بزنیم. مثلا الان اونجایی که وارد اینجا میشیم که از سول شروع میشه خیلی پیوسته، بعد اینا پیوسته بزنیم که بالاش خط ممتد گذاشته. خب پوزیسیون ها بوده، چیز خاصی به اون شکل نداره و باید خیلی خوب تمرینش کنید که آرش کشیتون هم مسلط بشین. ولی اصل آرش کشی درست اینه که اول ما اصولش رو رعایت کنیم، کتف ثابت، حرکت با آرنج، دست درست، تمام نکاتی که در قبل گفتیم اینا باید رعایت بشه، بعد تازه بیایم و تکنیک ها رو تمرین کنیم. وگرنه با یه دست اشتباه یا حرکت کردن کتف هیچ وقت نمیتونیم تکنیک اجرا بکنیم. حالا میرسیم به درس نهم که برای تقویت انگشتانه. بیشتر اینجا میخواد تکیه‌اش رو اینه که ما تا میتونیم انگشتامون رو نگه داریم. برای چی ما انگشت نگه می‌داریم؟ که بتونیم به واسطه اون انگشتایی که نگه داشتیم انگشتای دیگه‌مون رو جاشو پیدا بکنیم. برای همینه که توصیه میشه هیچ وقت انگشت رو بر نداریم. ولی تو حالتی من گفتم 3 میشینه 2، وقتی که 3 میاد 2 میتونه بلند بشه، اون مشکلی نداره. ولی بقیه حالات مخصوصا انگشت 1 خیلی مهمه که همیشه جاش ثابت بشه، عقب و جلو نشه. این دستمون از این حالت پوزیسیون 1 نیاد جلو، لیز نخوره بیاد مثلا پوزیسیون 2. اینا خیلی مراقبت بکنیم. خب درس 9 میزنیم
گامش دو ماژوره، حواسمون باید باشه و اینکه خوب نگه داریم انگشتامون. ببین من نگه میدارم. این شکل که بخوایم نشون بدیم، من وقتی که نگه داشتم هم یکو دارم هم سه رو دارم، چهار رو دارم روی این سیم، دو رو دارم روی این سیم. به این شکل. حالا اتصالش داده، باید نگه داریم تا اونجا که میتونیم 5 مرتبه تکرار کنیم و نگهش دارید انگشته. یعنی مثلا من از انگشته الان به اولیش بیام رو لا، انگشته دو رو نگه دارم بیام رو لا، بعد سه رو بذارم از این بر انگشته یکم رو از اون حالتی که هست بیارم رو سیم بعدی، بعد 4 رو بذارم، دو رو از اون بر به یک بچسبم چون یکو که قبلا داشتم، یعنی تو میزان قبلش 3 رو من گذاشته بودم، یکم رو سیم لا بود، انگشت 3 رو سیم ر بود، برای همین 4 که میذارم رو سیم ر از اون بر میام 2 رو به یک میچسبونم. حالا میام پیوستش میکنیم. به این شکل. اینا رو تکرار بر بزنید. فاصله ششمش هم ببینید انگشت ما قبل آخر روی سیم قبلیه و انگشت بعدی میچسبه به همون انگشت ولی رو سیم بعدی. یعنی اینو بخوام نشون بدیم یک در میون پله پله یه انگشتام این طرفه، یعنی انگشت ما قبلش مثلا انگشت یکم رو سیم 3، انگشت دو رو سیم 2، دوباره انگشت 3 میاد رو سیم 3، انگشت 4 میاد رو سیم 2، اینجوری تناوبی و بعد پیوستش. با چرخش مش، یعنی میام مثلا الان اینجا میام از 0 به 1، حالا دوباره یک بعدی میاد، میام با یه چرخش مش انگشت یکم رو میندازم رو اون سیم، بعد دوباره میذارم کنارش میاد اینجا، دوباره 2 رو میندازم رو اون سیم، 3 میاد رو اون سیم، دوباره 3 رو میندازم رو اون سیم، 4 میاد. به این شکل. هیچ انگشتی هم بر نمیاد. خب جلسه اول رو تا همین جای ادامه میدیم که شد درسایی از 1 تا 11 کتاب خالق 2. خیلی روی اینا کار بکنید. این کتاب خب بیشتر آهنگ داره و بخش دومش هم دیگه رو پرده ها رو میاره توی کار و ما دیگه با کرونا سوری آشنا میشیم، ولی فعلا هنوز نیم پرده‌ای داریم کار میکنیم و گام‌های ماژور و مینور. نکاتش رو من کامل بهتون گفتم دیگه تا اونجایی که در توانم بود. امیدوارم که مفید بوده باشه براتون. موفق باشید.